وقتی میخوایم مدل سه‌بعدی رو وارد کنیم بعد بریم از قسمت فایل ایمپورت و با توجه به فرمتی که داره، حالا میتونه اوبجی باشه fbx باشه، روی هر کدوم کلیک کنیم و بعد بریم توی محل لوکیشن که بخوایم اون مدل سه‌بعدی رو وارد نرم افزار کنیم. خب این پروسه خیلی زمانبری هست. امروز من بهتون ادوین رو معرفی میکنم که خیلی ساده با یک درگ اند دراپ بتونید مدل سه‌بعدیتون رو بندازید توی نرم افزار. خب بچه‌ها ادوین این درگ اند دراپ میذارم کانال تلگرام، از اونجا میتونید دانلود کنی. یه توضیحی هم بدم، اینا رو من اینجا حذف کنم. خب من میخوام یه مدل سه‌بعدی رو وارد کنم و همین با فرمت fbx رو درگ اند دراپ میکنم. ببینید اینو که میندازید اینجا یه پنجره برام باز میشه که تنظیمات مربوط به دیتای مدل سه‌بعدی رو بهمون نشون میده که به طور پیش‌فرض کاستوم نورمالز و یه سری اطلاعات مربوط به این مدل مثل ورتکس کالر که روی sRGB قرار داره و همینطور که بتونیم از همینجا از قسمت ترانسفورم بخوایم که این مدل رو بزرگتر، یعنی از قسمت اسکیل بخوایم این مقدارش رو بزرگتر و یا کوچکتر کنیم، میتونیم از همینجا اپلایش کنیم و دیتاهای مربوط به انیمیشن رو اینجا داریم که اگه انیمیشن یا همون کی فریمی داشته باشه میتونیم از اینجا با زدن تیکش که فعالم هست وارد کنیم و قسمت مربوط به آرمچر یا همون استخوان گذاری، استخوان بندیش. خب من اینجا روی ایمپورت میزنم و مدل رو وارد میکنم و از اینجا ببینم که متریالاش هم وارد شده. ولی خب ما وقتی یه سری مدل‌های سه‌بعدی رو وارد میکنیم این بعضی از تکسچراش درست و درمون وارد نمیشه که باید بریم از قسمت شیدینگ و خودمون تنظیمش کنم. ببین مثلا اینجا از قسمت نورمالی که اینجا قرار داره خب هیچ نود تکسچری اینجا نیست که به این وصل شده باشه و این الان صرفا یه چیز الکیه. اینو من میتونم دیلیت کنم و اینجا خب کالر اصلی رو داریم و همیشه یادتون باشه که رنگ اصلی مدل سه‌بعدیتون همیشه با نام‌های دیفیوز کالر، آلبدو یا بیس کالر معرفی میشه. یعنی شما هر جا توی تکسچراتون دنبال اون نام هستید ببینید مثلا این میشه رنگ اصلی مدل سه‌بعدیتون. و چیزای دیگه که اینجا داریم، حالا اینجا نورمال مپ نداریم. نورمال مپ اگه دقت کرده باشه به رنگ بنفش آبیه. در عوض به جای نورمال ما بامپو داریم که اینو من از اینجا درگ اند دراپ میکنم میندازمش این قسمت. این بامپی که اینجا وجود داره همون حکم نورمال رو برای ما انجام میده. فقط اینکه اگه ما بیایم اینجا تو قسمت سرچ نورمال مپ رو بخوایم وصلش کنیم به اینجا و به قسمت نود نورمال بخوایم وصلش کنیم این درست جواب نمیده. یکی این که حتما ببین ما کالر اصلیمون باید sRGB باشه و بقیهشون دیگه باید روی نان کالر باشه. من اینو از اینجا حذف میکنم، اینجا براش بامپ رو سرچ میکنم. خب این رو به این قسمت و این رو هم به نورمال وصل میکنم و همونطوری که میبینید یه سری جزئیات رو برای ما میاره که خب این مقدار زیاده و همین مقداری که روی بدنه هست این جزئیات کفایت میکنه. این موس هم ایراد پیدا کرده، میخوام زوم کنم. یه نکته دیگه این که حتما مدلتون رو از قسمت UV editing مطمئن باشید که UV شده باشه توی اون مپ مورد نظر. ببین الان من این مدل سه‌بعدی که در حالت انتخاب هست من A رو میزنم و از اینجا میبینم که روی مپی که قرار داره مثلا این گردی که اینجا هست اینجا هم ما داریم میبینیم که مرتب UV شده. بعضی مدل‌ها رو که ما دانلود میکنیم یه سری مشکلاتی دارن که باید خودمون اصلاحش کنیم. بقیه مپ‌ها هم میتونیم استفاده کنیم مثلا از همین رفلکتی که اینجا وجود داره. اگه جنسش فلزی باشه، آهنی باشه، میتونیم وصلش کنیم به متالیک، هرچند که خودمون هم از اینجا میتونیم مثلا متالیکش رو زیاد کنیم و یا کم کنیم که حتما متالیک یا باید صفر باشه یا درجه آخرش باشه. اگر هم جنس غیر از آهن فلزی بود میتونیم به قسمت اسپکولر متصلش کنیم. اینو من نیازی ندارم و این یکی مپ هم که گلاسی نوشته و حتما هم روی نان کالر باشه میتونیم به رافنس هم متصلش کنیم. همینجا ما میتونیم تنظیماتش رو هم انجام بدیم و از این قسمت هم من میتونم 0700 بذارم. حالت براق مانند میتونه توی آبجکت، البته زیاده، این روی 400 بذارم، برای من ایجاد میکنه. بچه هر کدوم از این نودایی که میبینید عکس داره، مثلا این بامپه و این بیس کالره با اینی که گلاسه، این هم یک اعدان داره که الان بهتون میگم
خب این افزونه هم نوت پریویو هست، اینم میذارم تو کانال تلگرام، حتما عضو شید و میتونید این رو هم دانلود کنید. مبحث کامل متریالم توی دوره آموزشی من گذاشتم. یه دوره جامع داریم، یکی هم جلوه های ویژه که برای اطلاعات بیشتر میتونید تریلرش رو نگاه کنید و توی کانال تلگرام هم میتونید با من در ارتباط باشید. پس خیلی راحت و سریع فقط با یه درگ اند دراپ میتونیم ایمپورت کنیم. به من هر چند مقدار مدلی که بخوام میتونم وارد کنم و به راحتی اینا رو اینجا قرار بدم. ممنون میشم اگه ویدیو رو پسندیدید لایک کنید و توی قسمت کامنت نظراتتون رو برای من بنویسید.